تندخوانی باورها. نظریه تشیع علوی و صفوی حدود نیم قرن پیش توسط علی شریعتی مطرح شد که نقدها و تنش‌های بسیاری را برانگیخت. نظریه‌ای که در اون اسلام عزا و گریه در مقابل اسلام انقلاب و شهادت قرار داده شده و حکومت صفویه رو مسبب و آغازگر این دو دستگی و انحراف فکری دونسته. اما در مقابل اندیشمندانی بر این باورند که این تقسیم بندی در کنار اطلاعات نادرستی که ارائه میده دستاویز اهل تسنن برای سرکوب و حمله به جریان شیعه هست. با این توضیحات به بررسی این دو نظریه می پردازیم. دو قطبی سازی تشیع علوی و صفوی اگرچه توسط شریعتی مطرح شد اما از اون زمان تا کنون طرفداران بسیاری پیدا کرده. بنابراین نظریه تشیع به دو گروه تقسیم میشه، تشیع سرخ و تشیع سیاه. تشیع سرخ که نماد حرکت، اعتراض و انقلاب در مقابل ظلم حاکمانه و هر گونه مصلحت اندیشی و سکوت رو خیانت تلقی میکنه و تشیع سیاه که نماد قدرت و نظام و با همکاری، انفعال و سکوت خودش مهر تاییدی بر اعمال حکومت ها میزنه. به عقیده شریعتی امام راستین فقط امام شمشیر به دست هست و شیعه ای که شمشیر اعتراض و انقلابش در دست نباشه بویی از تشیع نبرده. این تفکر علمای زمان صفویه از جمله شیخ بهایی و علامه مجلسی رو علمای درباری میدونه و باور داره که اونها با انفعال و همکاریشون با حاکمان صفوی دوره تشیع سیاه رو آغاز کردن. شریعتی با بیان عبارتی که در اون گاندی آتش‌پرست رو لایق‌تر از وحید بهبهانی و علامه مجلسی برای شیعه بودن میدونه، مجلسی رو به سنی بودن متهم میکنه. در مقابل مخالفین این دو قطبی سازی باور دارن که اولا تقسیم بندی تشیع به علوی و صفوی مصداق درستی نداره و صرفا ایده یک شخص برای مقابله با وضع موجود و برانگیختن شیعیان اون زمان بوده. به علاوه شیعه در طول تاریخ طبق روش امامان معصوم حرکت می‌کرده و با توجه به نیازهای زمان نمود حرکتش متفاوت بوده. اونها باور دارن که عنصر فکری مهدویت و ارتباط با امامان معصوم همیشه تشیع رو از درجا زدن و انفعال باز می‌داره. بنابر این نظریه همراهی عالمانی مثل بهایی و مجلسی با حاکمان صفوی با انگیزه مشروعیت بخشی یا تایید حاکمان نبوده، بلکه اونها با توجه به خفقانی که سالها علیه شیعیان حاکم بوده فرصتی پیدا کردند که با همراهی صفوی ها امتیازات و فوایدی رو برای شیعه برمغان بیارن. علاوه بر اون حضور عالمانی مثل علامه هلی در دوره ایلخانیان و شیخ صدوق و شیخ مفید در دوره آلبویه که از فساد گسترده حکومتی و سرکوب شیعیان جلوگیری می‌کردند نشون دهنده پیشینه همراهی دانشمندان شیعی با حاکمانه. بنابراین نظریه رونق دانش اندوزی با استفاده از امکانات سلطنتی، ترویج مذهب تشیع و مسئولیت یافتن شیعیان بعد از خفقانی که حاکمان اهل تسنن ایجاد کرده بودند فرصتی تاریخی برای گسترش و پایگاهی امن برای شیعه ایجاد کرده. شما هم نظر خودتون رو در این باره با ما به اشتراک بگذارید.